خب حالا من میخوام گربه هامو هم سایه بزنم هم رنگ کنم. یکیشو سایه میذارم یکیشو رنگ میکنم که تو هر دو حالتشو بدونین چجوریه. توی هر دو حالت ما مشخص میکنیم مثلا خورشید ما اینجاست. خب این خورشیده، پس اینجا نور از این طرف و اینجا نور از این طرفه. حالا برای سایه زدن من یکی رو سایه میزنم اون یکی رو رنگ میکنم. برای سایه زدن ببینید اینا در واقع کره هستن، یعنی حجم دارن. من خیلی آروم شروع میکنم از طرفی که سایه باید باشه کره‌هامو مشخص میکنم اول. حالا برای خود اینجا پشت اینه باید یکم سایه بندازیم که یعنی سایه خود دستش افتاده روی بدنش. اگر بخوایم میتونید سایه رو پررنگ تر کنیم، بینیش رو مشکی تر میکنم. حالا برای اینکه این گربه است میتونیم از خطوط صاف هم استفاده کنیم و یه کمی پشمالوتر نشونش بدیم. جهت موهامون به هر طرفی که باشه خطمون رو از همون طرف میکشیم. این حواستون باشه از اینجا داره نور میخوره و بعد توی جهت دومم خطوط رو اضافه میکنم توی جهت دوم، یعنی اینجوری. خب این از این تقریبا یه سایه خیلی ساعتی من زدم در حد همون ابتدایی. این یکی رو میخوام رنگ کنم، عین همون یکیه منتها از این جهته، درسته؟ خب پس من شروع میکنم از اینجا با رنگ. خب اینجا چون رنگ ما داریم بعد کلش در واقع رنگ بشه دیگه، پس پهنای مدادم برمیدارم یه رنگ کلی روش میزنم توی یه دست، یه جهت باید باشه یه دست باشه. من از یه رنگ تیره تر حالا استفاده میکنم. خطوطی که گفتم حالا با این رنگ تیره تر میزنم.
چشمای گربه ها با سطح خطای کوتاه کوتاه اضافه میکنم. اینجا هم دوباره همون رنگ کم رنگ رو میزنم. این هم از چشمای گربه‌ام که حالا یه رنگ دیگه میکنمش. و اینم از بینیش. ببینید اینا یه رنگ سطحی خورده. الان شما میتونید خیلی دقیق تر از من، چون من الان خواستم سریع این کار رو انجام بدم، خیلی دقیق تر و تمیزتر کلش رو رنگ کنید. لطفا نقاشیتون رو بکشید برام رنگ کنید بفرستید ببینیم که چجوری هست. خیلی دوست دارم کارتون رو ببینم. مرسی.